ای بابا دیر شد. ای خدا. گوش کنید، لطفاً همه ملاقاتهای منو لغو کنید. من میرم خواهرم از فرودگاه بیارم. نه، همه فایل‌ها رو بدین به آقای اعجاز. باشه. دیرم شد. اگه دیر بشه آبجیم خفم میکنه. باغچه رو نگاه کنین چه وضعشه. اون درختی که من کاشته بودم کجاست؟ اون گله اونجا گذاشته بودم نیستن کجا؟ بیا بریم تو، برات تعریف میکنم. آه خدای من، میدونستم که تو مواظبش نیستی. حالا بیا بریم تو. به راننده بگو وسایل بیاره داخل. روی چشم آقا. میبینی شاهزاده خانم باز این در رو باز گذاشته. دختره اصلا حواس نداره. من که اصلا این دختر رو نمیفهمم. چرا این در رو باز گذاشتی ها؟ ببین این آخرین باریه که بهت میگم. وقتی تو خونه تنها هستی بدون باید این در رو ببندی. عین خیالش نیست. اگه یه وقت دزد اومد تو چه خاکی تو سرت میریزی؟ با تو دارم حرف میزنم. پاشو برو برای من یه لیوان آب بردار بیار. نونم درست کن. آی این آدمای پولدار خیلی خسیسن. پول آدم اصلا نمیدن. وا نه به آدم تعارف میکنن نه پول آدمو میدن. یعنی چی؟ با تو هستم مگه نمیشنوی چی میگم؟ بله؟ خاموش کن اون جعبه فسادو. شب تا صبح نشستی پای اون. مامان مشکل شما چیه؟ ما به جز این تلویزیون مگه چی داریم ها؟ یه سرگرمی داریم اونم نمیذاری. درسم بگو ببینم من کی نون درست کردم که حالا شما میگین درست کنم؟ خورد و خسته از دانشگاه میام حالا باید نونم آماده کنم؟ اگه آب میخواین جلو روتونه برداریم بخوریم. تو خونه هم فقط چیپس داریم. بیا همینو بخور بفرما. آفرین آفرین. فقط تو خسته میشی. خوبه مامانت هم از سنگ درست شده. کل روز رفتم بیرون 1001 کار انجام دادم. اومدم خونه یه لیوان آب ندادی دستم. آخه این درسته دختر؟ آه به خدایا یه همچین بچه این نصیب کافر نشه. قلبم شکست دختر. شکر خدا کن. شکر خدا کن که خانم تو رو تا الان از اینجا بیرون نکرده. میبینی بهت خونه داده، بهت آسایش داده. بگو خدایا شکره. تو رو خدا بس کن مامان. نون میخوای؟ باشه درست میکنم. ولی تو خونه فقط نمک و پیاز داریم. با همون بخورش. راستی میگم که با خودت پول نیاوردی؟ ای بابا
پول از کجا بیارم؟ هر موقع میخوان عروسی بگیرن یاد من میافتن، بعدش هم منو فراموش میکنن. یادشونم میره پول منو بهم بدن. تازه وقتی میخوان پولمو بدن انگار دارن صدقه میدن. نمیگن این زن زحمت کشیده، پولشو باید بهش بدی. آخه من با اینا چی کار کنم ها؟ نمیفهمم چرا همچین کاری انتخاب کردی. نمیتونم به هیچ کس بگم. خیلی شرمنده میشم. مامان الان وقتشه یه کار دیگه پیدا کنی. چی کار کنم؟ برم دکتر بشم، مهندس بشم، یا برم قاضی بشم ها؟ من اونقدر درس نخوندم، هنر دیگه هم بلد نیستم، فقط بلد دستور بده. پس به من بگین که چجوری به دوستام بگم. مثلا بگم که خالص و عروس پیدا میکنه. خدایا نمیتونم هیچی به دوستام بگم. خیلی زشته، از خجالت میمیرم. نگاه کن، رفتارهای خودشو نمیبینه. ای خدا، میگه از دوستام خجالت میکشم. انگار کار کردن به این سادگی هاست. تو رو خدا نگاش کن، انگار دختر من نیست، انگار دختر وزیره. واقعا چی بگم، دختر عقلشو از دست داده. اون نونو برو بپز. اون داره زنگ میزنه. بردارم یا نه؟ الو؟ الو، سلام. من علیم. شما الینا هستی؟ بله. حالت خوبه؟ من خوبم. از من نمیپرسی حالم خوبه یا نه؟ شما چطوری؟ من حالم خوبه، اما بعد از حرف زدن با شما شاید بهترم بشم. شما چیزی میخواستیم به من بگی؟ آره خب، البته شما دوست داری حرف بزنی ها؟ مگه نه؟ چرا ساکت شدی؟ دارم فکر میکنم چه جوابی بدم. پس شما کم حرفی. این خیلی خوبه. من از دخترایی که خیلی حرف میزنن خوشم نمیاد. در هر صورت میخوام ازت رک بپرسم. شما راضی هستی؟ آره؟ منظورم اینه که شما رضایت دارید به ازدواج؟ یعنی این ازدواج رو به زور قبول نکردید که؟ اگه شما کس دیگه یا دوست دارید من ناراحت نمیشم. همین الان بگی، تازه کمکتونم میکنم. اینو بهتون قول میدم. اصلا اینطوری نیست علی. بزرگترمون تصمیم گرفتن، منم قبول کردم. هیچ خواسته دیگه هم ندارم. کاملا راضیم. پس که اینطور، خدا رو شکر که مشکلی نیست. خوشحال شدم که حرفاتون رو شنیدم. مراقب خودتون باشید. بعداً صحبت میکنیم. خداحافظ. خداحافظ. चाहे दीद तेरी नैनों की आदत बुरी तुम थे वो अजनबी थे सामने लापता जितना